پور things به کارگردانی آقای لانتیموس. بریم ببینیم چه خبره. خب آخرین اثری که از آقای لانتیموس دیده بودیم فیلم د فیوریت بود. د فیوریت یکی از جنجال برانگیزترین فیلم‌های آقای لانتیموس محسوب میشه. خیلی معتقدن که فیوریت غیر لانتیموس ترین فیلم این کارگردانه و در این حال موفق ترین فیلمش محسوب میشه. حالا بعد از گذشت 5 سال این کارگردان با فیلم پور things به سینما اومده. فیلم جنجالی جدیدشه، یه مقدار موضوع جنجال برانگیزی داره که حالا در ادامه بهش میرسیم. فیلم جدید آقای لانتیموس یک اقتباس محسوب میشه. فیلم یه جوری داستان شبیه هیولای فرانکشتاینه، ولی خب یه مقدار تفاوت‌های وجود داره. داستان در مورد یک دانشمندیه که یک خانمی که قصد خودکشی داشته و در واقع موفق هم شده در این راه، میاره با آزمایشگاه خودش جنینش رو از داخل شکمش در میاره، مغز جنین رو داخل مغز مادر مرده قرار میده و یه جوری دوباره اون رو متولد میکنه و این شخصیت که بلا نام داره وارد دنیا میشه و سعی میکنه که دنیا رو دوباره کشف کنه از نو. خب آقای لانتیموس با ساخت فیلم پور things به نظر میشه که دوباره برگشته به همون حال و هوای سابق فیلم سازیش. در اینجا هم فرم خب خیلی برجسته هست، مخصوص کارهای آقای لانتیموس هست، اون نگاه عجیب و غریبش به سوژه، رنگامیزی ها، بازی با نور به خصوص باعث شده که پور things از لحاظ فرم یکی از بهترین آثار سال باشه. اثری که سکانس به سکانسش قابل بحثه، ارجاعاتی که میده قابل بحثه و زیبایی شناسی های هنریش باعث شده که یه جورایی میشه گفت جذابترین اثر هنری سال لقب بگیره. فیلم خیلی زیباست، خیلی سینماییه، خیلی هنریه در واقع و میگم در مورد مسائل فنی فیلم خیلی میشه صحبت کرد، ولی فکر میکنم قبل از همه باید برسیم به موضوع اصلی فیلم که یه مقدار جنجال برانگیزه. خب هدف پور things به طور مشخص زنها و جایگاهشون در طول تاریخ بوده. زنهایی که به هر حال در ساختار نظام فکری مردان یک ساختار مشخصی دارن. درسته که داستان فیلم مدرن نیست، ولی نگاهی که به زنها وجود داره، مخصوصا نگاه مالکیتی که مردا در مورد زنها در تمام قرن‌های گذشته داشتن، در فیلم مورد کندوکاو قرار میگیره و تقریبا بحث اصلی فیلم رو تشکیل میده. حالا فارغ از اون ساختار نظام‌های اجتماعی که حالا بهش خواهیم رسید، مهمترین قضیه به نظر من کندوکاو بلا در دنیای مدرنشه، در دنیایی که کشف کرده به عنوان کودک زمانی که وارد دنیا میشه، فارغ از اون ساختارهای شناخته شده اجتماعی در اون دوران هست، در واقع دوران ویکتوریا به حساب میاد. ما میدونیم بلا مغزش کوچیکه، حالا جثه‌اش یک انسان بالغ ولی از لحاظ ذهنی یک کودکه. ورودش به دنیا باعث میشه که با چالش‌های جدیدی مواجه بشه. مردان هوسران، نظام ساختار ذهنی که خب پذیرفته شده و اگر کسی برخلاف اون بخواد عمل کنه یه جورایی به قول خودش با کلاس محسوب نمیشه، خانم محسوب نمیشه و همین موضوع باعث میشه که چالش‌های زیادی رو تجربه کنه. نگاه آقای لانتیموس به نظرم نگاه قابل توجهیه. نمیشه گفت خوبه، نمیشه بد. حالا بهش میرسم چرا. اولا که خب ساختار رو داره به چالش میکشه، داره نقد میکنه، اینکه خب در این ساختار چقدر حماقت وجود داره، چقدر مردان اگر از ساختار پیروی نکنن و اگر یک زن این ساختار رو در واقع به چالش بکشه، مردان چقدر ترحم برانگیز میشن. شما شخصیت مایکروفالو رو نگاه کنید، این مرد تماما به چالش کشیده شده توسط یک زنی که خیلی اعتقاد نداشته به اون ساختار همیشگی زنها. نگاه در این حال نگاه جالبیه به نظرم، نگاه قابل تأملیه و نگاهیه که خب ما به عنوان ایرانی در جامعه خیلی بیشتر باش مواجه هستیم. این که همیشه یک ذهنیتی در واقع یک خواسته از زنها وجود داره که ما فکر می‌کنیم که باید اون رعایت بشه. یکی از مهمترین مواردی که لانتیموس توی فیلم پور things بهش اشاره کرده مسئله جنسیت هست، در واقع که چندین مرحله در فیلم بهش تاکید میشه. اینکه جنسیت در واقع داره کنترل میکنه دنیا رو، جنسیت در واقع داره کنترل میکنه عشق و روش‌های زندگی رو. بخش میانی فیلم که به نظر میاد زیاده روی کرده درش، این مسئله جنسیت خیلی بیشتر داره خودش رو نشون میده. در واقع بلا از طریق ارتباط‌های جنسی مکرر در حال شناخت خودش و مردان اطرافشه، در حال شناخت دنیا و تفکر غالبشه. این تفکر یه جورایی تفکر قابل توجهیه، یه جاهایی به نظرم یه مقدار گلدرشته، یک جاهایی میشد که ظرافت بیشتری داشته باشه با توجه به که میگم کارگردان لانتیموسه. این انتظار طبیعیه. ما میتونستیم انتظار داشته باشیم که مثلا نشون دادن کشیش در یک فاحشه‌خانه خب یه مقدار گلدرشته به اون شکل، با اون حالت چند ثانیه‌ای. فکر نمی‌کنم خیلی جذاب باشه از لحاظ فرم هنری، خیلی یه مقدار اصلا خیلی زیبا نیست دیگه، یه مقدار جزئیات بهتری نیازه. شما وقتی که میخواید این چنین
دین رو به چالش بکشی، افراد مذهبی رو به چالش بکشی، بگی که تمام این ساختارهای مذهبی، غیر مذهبی، سوسیالیسم، هر چیزی که هست در گروه جنسیت هست، در گروه مردانی هست که به هر حال سعی دارن به زنان نگاه ابزاری و جنسیتی دارن، یه مقدار ظرافت بیشتری نیاز داره برای انجام این کار. نمیگم بده، میگم که انتظار ما از لانتیموس بیشتره. به نظرم بخش میانه فیلم، بخشی که توی فاحشه خونه داره میگذره، یه مقدار طولانیه، یه مقدار از متن میزنه بیرون در مقایسه با بخش ابتدایی فیلم. یه مقدار از متن میزنه بیرون، یه مقدار گرفتار شعار میشه و یه جور ضعف محسوب میشه. مثلا شاید بهتر می بود اون بخش میانه فاحشه خانه رو بخشش رو به شخصیت پردازی همسر سابق اختصاص میداد که یک دفعه‌ای از راه میرسه و یک دفعه فیلم سعی میکنه این شخصیت رو به ما معرفی کنه. فاصله ابراز عشق مجدد به بلا و تبدیل شدن اون مرد هیولا خیلی کوتاهه، خیلی کوتاه، فاقد ظرافته. هدف فیلمساز مشخص بوده، اینه که بگه خب در نهایت شما از زندان در میایی، از زندان ابتدایی که بلا داشته، و دوباره داری به زندان میافتی. یعنی در واقع تاریخ داره بر زنان تکرار میشه، فارغ از این که چه بلای سر همسر سابق اومده، هی در حال تکرار و تکرار هست. شاید نیاز بود که یه مقدار اون هیولا بودن همسر سابق بیشتر معرفی شه، بیشتر پرداخته بشه تا اینکه ما کلیت کار رو در یک سکانس ببینیم. و در نهایت سکانس پایانی یکی از چالش برانگیزترین سکانس هایی که میشه انتظار داشت. سکانس آخر به نظرم سکانس قابل تأملیه، در این حال میگم گل درشته. بازم سکانسی که از لحاظ محتوایی اغراق شده است، به نظرم یه مقدار زیاده رویه. خب این که بخوایم تبدیل کنیم افراد رو، این که بخوایم افراد رو مغزشون رو برداریم، مغزهای جدید بذاریم و در نهایت قهرمان این داستان همون کودکی باشه که الان بالغه و در حال خوندن کتابه، یه مقدار تصویر بی‌ظرافتیه، یه مقدار تصویر ناخوشایندیه. میگم یک زمانی شما میتونید این انتظار رو داشته باشید که اصلا مال لانتیموس نباشه. لانتیموس کارگردان بزرگیه، فرم رو میشناسه، محتوا رو هم میشناسه، میدونه چطور باید فیلم بسازه، میدونه باید چطور جمله‌اش رو بگه که چه از لحاظ شخصیت پردازی، چه از لحاظ طی کردن روند اتفاقات فیلم و چه از لحاظ زیباشناسی هنری اثر به دل بشینه. ولی سکانس پایانی فیلم پور تینگز این رو به ما نمیگه. شعاری تر از این حرف هست. اون صحنه کتاب خوندن واقعا بده. شاید بهتر می بود که یه مقدار ظرافت بیشتری می داشت. شاید نیاز به این داشت که یه مقدار حرفای مهمتری می زد جای شعار دادن. نمیدونم، ولی فکر می کنم که پور تینگز از لحاظ محتوا، اگرچه میگم کماکان از لحاظ محتوا اثر بدی محسوب نمیشه در مقایسه با آثاری که امسال دیدیم، ابدا اثر بدی محسوب نمیشه، ولی یه مقدار ظریفکاری به نظرم کم داره، یه مقدار ظرافت کم داره، درگیر شعار شده. درسته که خیلی به سمت هالیوود نرفته، مثل The Favorite که کلا از لحاظ هنری یه مقدار سطح متفاوتی داشت نسبت به آثار لانتیموس. اینجا اون فرم هنری برگشته، نگاه هنری برگشته، موسیقی ذهی فوق‌العاده، پرسپکتیوهای هنری فوق‌العاده، زوایای دوربین عالی، ولی سر محتوا و مخصوصا محتوایی که داره شعار میده که خب زنها میتونن این قضیه رو نو بسازن، کتاب بخونن و مردا بولد بشن، یه مقدار زیاده رویه فکر میکنم. با این حال به نظرم فیلم رو حتما ببینید. فیلم یکی از مهمترین فیلم های سال. آقای لانتیموس بعد 5 سال به سینما برگشته. حقیقتا فیلم از لحاظ فرم هنری اثر قابل ستایش محسوب میشه. میگم اگه بخوام در مورد تک تک سکانس ها صحبت کنیم، در مورد تأثیر به کارگیری رنگ ها، نحوه فیلم برداری و جلوه های ویژو، تمام جزئیات بخوام صحبت کنیم، ویدیو خیلی طولانی میشه. شاید بعدها ویدیو ضبط کردم که قشنگ جزئیات رو شرح بده که سکانس به سکانس رنگ‌آمیزی، طراحی لباس مخصوصاً چه مفهومی رو میخواد به ما القا کنه. اما به طور کلی بخوام عرض کنم اینه که فیلم از لحاظ فرم هنری اثر قابل ستایشیه، حتما باید دیده بشه، مخصوصا برای اهالی سینما و هنر و تئاتر. ولی از لحاظ محتوا به نظرم یه مقدار قابل بحثه.
فکر میکنم که باید در مورد فیلم بیشتر صحبت بشه. حالا من از نقطه نظر خودم دارم این قضیه رو مطرح میکنم، ولی به نظرم در مورد محتوای فیلم باید بیشتر صحبت بشه، نگاه‌های متفاوت باید مطرح بشه. قطعاً نگاه آقای لانتیموس به سوژه‌اش یک نگاه جذاب به نظرم پرتنشه، نگاهیه که بحث‌های زیادی رو رقم خواهد زد، بحث‌های جذابی رو رقم خواهد زد و از لحاظ جامعه شناسی حرفای خیلی مهمی برای گفتن داره. به نظرم حتما فیلم ببینید. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتید دکمه لایک رو بزنید، دکمه سابسکرایب هم حتما بزنید و امیدوارم که آدم‌های خوبی باشید و هیچ وقت درگیر این زندانی که خانم بلا تجربه کرده نشید و همیشه آزاد باشید. دم شما گرم و خداحافظ.